چقدر گرفتی این برنامه ها رو بچینی؟ منظورت چیه؟ متوجه نشدم. من اومده بودم مراسم حلای دختر داییت. بگو به غیر از تو دیگه کی از این موضوع خبر داشت؟ آیسن، هر طوری که میخوای راجبم فکر کن، ولی خواهشم فکر منفی نکن. میمیرم ولی نمیذارم شما دوتا یکی بشید. دیگه چطوری دوستم داشته باشید؟ इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है آیسن تویی؟ چه بیخبر؟ بیا تو. نه، من تو نمیام. میخوام با حرف بزنم. میخوای با من حرف بزنی؟ چه افتخاری بالاتر از این؟ بگو چی میخوای بگی؟ چقدر گرفتی این برنامه ها رو بچینی؟ منظورت چیه؟ متوجه نشدم. من اومده بودم مراسم حلای دختر داییت. بگو به غیر از تو دیگه کی از این موضوع خبر داشت؟ من اصلا دروغه. داری دروغ میگی. تو خیلی خوب میدونستی که من دارم میام اونجا. برای همینم همه اون برنامه ها رو پیاده کردی، نه؟ آخه چه نیازی آیسان من بخوام با آبروت بازی کنم؟ از این دلم میسوزه که هنوز فکر میکنی آدم بدی قصه منم. من همیشه عاشقت بودم. یه عاشق واقعی. با اینکه اون شب با یه نفر دیگه دیدمت بازم میخواستم مال خودم باشی. آدمی که اصلا برات ارزش قائل نبود. چطور تونستی خوشو خورم کنارش زندگی کنی؟ الانم که به تهمت زده و انگ زده و میگه میخواد ولت کنه، به جای اینکه با اون دعوا کنی داری به من گیر میدی. چی کار داری میکنی آیسان؟ واقعا چرا آیسان؟ چرا همیشه آدم بده قصه منم؟ چرا؟ آبروی من همون شب عروسیمون که ولم کردی و با یکی دیگه رفتی نابود شد. چرا این کارو کردی آیسان؟ ولی سر این قضیه انتقام نگرفتم. آره، نمیتونستم دوستت نداشته باشم، ولی معنیش این نیست که بخوام از یه راه غلط تو رو برای خودم کنم. من اصلا اینطوری نیستم. اینو خودت هم میدونی ولی نمیخوای قبولش کنی. من همچین کاری نکردم آیسان. داری راست میگی؟ آره، اگه دروغ بود با دسته خودت منو بکش. مطمئن باش آخ نمیگم. آیسن، هر طوری که میخوای راجبم فکر کن، ولی خواهشن فکر منفی نکن. تو این دنیا کسی بیشتر از من باهات صادق نیست. حواسم بهت بود.
میخواستم ببینم پیغام منو کی به این میرسونی. الان که اینجا کنار هم دیدمتون دیگه مطمئن شدم. عین چیزی که دلم بهت میگفت تو دقیقاً همونطوری که نشون میدی. الکی داشتم خودم رو گول میزدم. خیلی سعی کردم به خودم بفهمونم که نه، آیسان من اونقدر که نشون میده بد نیست. ولی تو همه تلاشای منو همه رو بیارزش و کوچیک کردی. الان باورم نمیشه که تونستم عاشق تو شده باشم. به خاطر تو با دنیا جنگیدم. وقتی که دیگه چیزی بینمون نیست چرا همش عین دزدا تعقیبم میکنی؟ تعقیبت میکنم؟ تعقیبت میکردم. دیگه میخوام دست از سرت بردارم. ولی دوتاتون خوب گوشاتون رو باز کنید ببینید چی میگم. نمیذارم چیزی که میخواید بشه. میمیرم ولی نمیذارم شما دوتا یکی بشید. ببین اون طوری که فکر میکنی اصلا نیست. بیا با تو ساکت باش. دارم با زنم حرف میزنم. دیگه از اینجا برو. حرفی باهات ندارم. آفرین بهت. به خاطر این تورون هر وایسی. فکری دلت میخواد بکنی بکن، ولی لطفاً از اینجا توجیه هم برو. نمیخوام، چون اصلا نمیخوام به توجیهاتت گوش کنم. چشمام همه چیزو دیدن. دیگه چه توجیهی داری؟ دیگه چطوری دوستم داشته باشی؟ इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा एक दीवानगी रग रग में जुनू जलता हुआ दिल बुझेगा के जले कोई मिले या ना मिले फैसला आप ही करता है कह इश्क खुदा समझो नहीं के अफसाना इश्क है जान को यही तो नजराना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके हम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले
बस में ना हो जो कर जाना इश्क है, बस में ना हो जो कर जाना इश्क है, जाके उधर से लौट आना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। خیلی زود تنهام گذاشتن. هر وقت من ناراحت بودم تو همیشه اولین نفری بودی که میومدی پیشم و دلداری میدادی یا دستم و میگرفتی. الان که نوبت خودت شده چرا فکر میکنی تو این دنیا تنها شدی؟ ما هممون از صمیم قلب کنارتیم بدون که تنها نیستی. جای خالی مامان و بابامو کسی نمیتونه پر کنه. معلومه هیچ کس جای هیچ کس رو پر نمیکنه. آدم باید عادت کنه با این کبوت‌ها زندگی کنه. لطفاً خودتو کنترل کن. تا کی میخوای طولش بدی؟ تا کی میخوای حالت این باشه؟ نمیدونم. ببین شروین جان، تو رو که اینطوری میبینم دلم یهو میریزه. با اینکه بهم گفتی نرو بازم رفتم، با آیسان حرف زدم، ولی ولش کن، فایده ای نداره در موردش حرف بزنیم. وقتی که اون دختر ولت کرده و با یکی دیگه رفته دیگه چرا به پاش بشینی و به انتظارش باشی؟ چرا فراموشش نمی کنی؟ همونطور که اون به فکرت نیست تو هم بهش توجه نکن. چجوری فراموش کنم؟ باید فراموشش کنی. برای من انقدر راحت نیست. سختم نیست. آدمای با وفا رو از یاد نمیبرن. اگه وفا میخوای نیلوی منو ببین. میدونی چی گفته؟ گفته دیگه تا عمر داره با کس دیگه یه ازدواج نمیکنه. این یعنی وفا. به این میگن عشق.
چی شده؟ مامان بابا مامان بابا چی شدن؟ مامان بابا برای همیشه گذاشتنمون رو رفتن. ای خدا. نیروانا مامان نیلو. نیروانا جان، نیلو جان، پاشید دخترم، پاشید غذا بخورید. من میل ندارم. شما بخورید. نیلو دخترم، ما هممون برای مامان بابات ناراحتیم. ناراحت که هستی، ولی چرا منو تنها گذاشتن و رفتن؟ راست میگی دخترم، ولی دیگه هیچ وقت بر نمیگردن. باید عادت کنیم بدون اونا زندگی بکنیم. من نمیتونم. خیلی به بابام وابسته بود. الان فوتشو چجوری تحمل کنه؟ خیلی براش دلشوره دارم خاله جان. میدونم دخترم، ولی تو عاقلی دخترم، تو حواست به خودت باشه حتما. انشالله که وقتی که زمان بگذره نیلو هم حالش بهتر میشه. بیا آفرین، بیا غذا تو بخور. آب میخوری؟ خودتو کنترل کن نیروانا.
غم از دست دادن پدر مادر اینقدر زیاده که فکر نکنم هیچ وقت بتونم اون نیروانای سابق بشم. رضا، باید سعی تو بکنی نیروانا. خودت هیچی، ولی به خاطر نیلو. بعد از رفتن خاله و شوهر خاله چقدر خودشو تنها حس میکنه. مامان بابای بیچارم آرزوی ازدواج نیلو به دلشون موند. هیچ کار خدا بی مصلحت نیست. اینطوری نگو. چرا نگه؟ اون آیسان نابود کرد، خوشبختی خواهرم رو نابود کرد. زنداداش کجاست؟ از وقتی برگشتم اونو ندیدمش. دیگه هیچ وقت نمیبینیش. یعنی چی؟ شروین اونو برای همیشه از زندگیش بیرون کرد. تو اتاق دربسته با عارف پیداش کردن. نه. چی داری میگی آخه؟ همینی که شنیدی. امکان نداره تو نکنه شماهای باشه ولش کن. بیا آب بخور. بگیرش آب بخور. بیا. نمیخوام بخورم. همه چی به دست و خواست خداست. آدم هم هیچ چاره‌ای جز قبول کردنش نداره. تا وقتی زنده ایم کسایی رو به دست میاریم و یه سریا رو برای همیشه از دست میدیم. تو زندگی تو هم آدمای جدید میان، فامیلای جدید پیدا میکنی. نمیخوام در این مورد حرف بزنم. باشه منم چیزی نمیگم، ولی خواهشاً خودتو اذیت نکن. با رفتن مامان و بابام زندگی منم نابود شد. چه حرفیه میزنی آخه؟
چرا فکر میکنی دیگه تنها شدی؟ ما هممون کنارتیم. خواهرت نیروانا اینجا داره با ما زندگی میکنه. تو تنها نیستی. تو این دنیا به قدری احساس تنهایی میکنم که خیلی خیلی زود تنهام گذاشتم. هر وقت من ناراحت بودم تو همیشه اولین نفری بودی که میومدی پیشم و دلداری میدادی یا دستم و میگرفتی. الان که نوبت خودت شده چرا فکر میکنی تو این دنیا تنها شدی؟ ما هممون از صمیم قلب کنارتیم، بدون که تنها نیستی. جای خالی مامان و بابامو کسی نمیتونه پر کنه. معلومه هیچ کس جای هیچ کس رو پر نمیکنه. آدم باید عادت کنه با این کبوت‌ها زندگی کنه. لطفاً خودتو کنترل کن. باید بتونی خودتو کنترل کنی. حتما خواست خدا این بوده. ازم بر نمیاد. میدونم دوست نداشتین بیام اینجا، ولی با اتفاقاتی که افتاده قلبم سنگین شده و میخوام اگه اجازه بدین باهاتون حرف بزنم. تو این برنامه همونقدر که آیسان بی تقصیره، منم همونم. ولی نمیدونم چرا شروین همش اسم اونو به من میچسبونه و بهش تهمت میزنه. مگه کار دیگه هم بلده؟ وقتی دود بلند میشه حتما یه آتیشی به پا شده. شما دوتا اینو بگین که روز حنابندون دختر دایی تو اتاق دربسته چی کار میکردی؟ لیلا، چیه؟ یه سوال اساسی پرسیدم. نیازی نیست بخوای عصبانی بشی. اگه بخواین من میرم و با شروین صحبت میکنم تا هر سوء تفاهمی که به خاطر من به وجود اومده از بین بره. نه عارف، تو همچین کاری نمی کنی. اگه قدمی هست باید شروین برداره. اون دل خواهرمو شکونده. به این راحتی ها ولش نمی کنم. حواست باشه حامد، به خاطر لجبازید یه وقت زندگی بچم خراب از نشه. این زندگی مگه چیزی هم مونده مامان؟ تا شروین خودش نیاد و از آیسان عذرخواهی نکنه این تو اون خونه بر نمیگرده. برای چی باید عذرخواهی کنه؟ اون که قشنگ گفت دیگه نمیخواد به این رابطه ادامه بده، مگه نه؟ اگه اینطوری هم باشه خودمون تا تهش میریم. به نظرم این قضیه هرچه زودتر حل بشه بهتره. یه وقت نکنه که آسیبی به آیسان برسه. دخترم که آسیب دیده دیگه از این سخت‌تر چه صدمه‌ایه.
آره راست میگی. خودم یه فکر میکنم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. दीवाना इश्क है